جانانیو شینواری لونگینه شینواری لونگینه جانا زمازده جانانیو شینواری لونگینه شینواری لونگینه کپا بازار में خرسوی و سر زمان شینواری لونگینه شینواری لونگینه پده بڑکه و بگاڑی واڑی زینه شینواری لونگینه شینواری لونگینه. سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را خوش آمدید میگم به این ویدیو و از شما بسیار تشکری میکنم که این ویدیو را برای دیدن انتخاب کردین. امیدوار هستم هر جایی که هستین جور و خوب و صحت و سلامت باشین. دوستای عزیز، امروز این آهنگ سیم است که ما در راگ پهاړی کار میکنیم دوستای عزیز و مقصد ما این است که امو هوای راگ پهاړی در مغز ما ثبت شود تا که ما امو احساسش خوب بتانیم که یاد بگیریم و با حافظه نگاه کنیم. باز بعد از این چند آهنگی در کراوکه کار میکنیم که البته آهنگای هندی هستن. میخوایم در کراوکه کار کنم، اما مشکلی هست که کپی رایت داره. هر کدام کراوکه این مشکل ما هست. ببینیم که چطور میتونیم مشکل حل کنیم، آیا میتونیم یا نمیتونیم. ولی ما پلان داریم که چند آهنگ هندی را همچنان در راگ پهاړی در کراوکه همراه شما یک جای کار کنیم. دوستای عزیز، آهنگ زیبای پشتوره که ما امروز کار میکنیم شروع میشه پدی بارکی او بگردی وڑی زینه. آهنگ بسیار زیباست دوستای عزیز. ما نمیفهم کمپوزیتور زیرم نمیشناسم و فکر میکنم که این امی دو بیتی ها که در پشتو لندای میگن، فکر کنم اینا هم شعرهای یا دو بیتی های مردمی شاید باشه، یعنی شاعرش هم معلوم نیست و کمپوزیتورش هم من نمیشناسم که کی است. شما اگر میفهمیدین لطفاً ما را همچنان در جریان بانین و همچنان من نمیفهم که امی آهنگ اصلا از کی است. هر کسی را خواندم و من نمیفهم که آهنگ از کی است اصلا. و اگر شما میخواستین دوستای عزیز بر ما در جریان بانین و همچنان برای شما یک کار میتم که لطفاً کسایی که پشتو میفهمن امی آهنگ چیزی که من میخوانم ترجمهش به دری در قسمت کامنت ها نوشته کنن. ما گرچه میفهمم امیر پرسان کردیم از دوستای ما میفهمم، اما ما میخوایم که از شما داشته باشم. دوستای عزیز، میریم آهنگ شروع میکنیم. من آهنگ بازم از امی دی شارپ تمرین میکنیم، چون دو آهنگ دیگرم امی رقم تمرین کردیم و شما باز اسکیلتون خودتون تعیین کنین، ببینین که پایین باشه یا بالا باشه چی رقم. ولی من از اینجا به خاطر که دو آهنگ دیگر هم از اینجا تمرین کردیم برای اینکه کانفیوز نشین با آسانی یاد بگیرین، از اون خاطر من از این اسکیل کار میکنم. همونطوری که دوستای عزیز شما میفهمین و ما چند دفعه گفتیم که راگ پهاړی در موسیقی اروپایی یک نوع از میجر اسکیل است که اینمی د دی شارپ میجر کورد آهنگ از این اینجا شروع میشه، ولی معکوس یا انورژن، یعنی پا از اینجا میایه اینجا، از میدل اکتیف پا میایه در لاور اکتیف اینطور. اینمی کورد ماست که دی شارپ میجر کورد است و آهنگ از این اینجا شروع میشه. آهنگ از پا شروع میشه دوستای عزیز. پتی بڑکه او بگاڑی واڑی زینه شینواری لونگینه شینواری لونگینه پتی بڑکه. باز اینجا پا دسا
پدی بڑکے او بگاڑی واڑی زینا شینواری لونگینا امی آستایش از دوستای عزیز. من ایرم رای یک انگشتار کار میکنم. پدی بڑکے او بگاڑی واڑی زینا شینواری لونگینا آهنگ در دی شارپ میجر کورد، البته رود کورد استارت میشه. میلودیش چه قسم است؟ یعنی میلودی از گه شروع میشه، همراه یک انگشت. باز وقتی که در قسمت انتره میریم یک کاتکای زیبا از اینجا شروع میکنیم که انتره همچنان از امی کورد شروع میشه، ولی از رود کورد آستایی از انورژن بود، اما انتره از رود کورد از امی دی شارپ میجر کورد. جانان از پا انتره شروع میشه. جانان زمازده جانانیو شینواری لونگینا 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 کپا بازار میں خرسوی و سرا زما شینواری لونگینا کپا بازار میں خرسوی و سرا زما شینواری لونگینا دوستای عزیز، اینمی تمام آهنگ بود و انتره دیگه شما این چیز است که تکرار میشه. ما دوستای عزیز این آهنگ اصلا ریتمش 7 متره داره و البته این ریتم مغولی نیست دوستای عزیز. ریتم مغولی هم 7 متره داره، اما شکلی که جور شده، اما کمپوزی که بر ریتم مغولی افغانی ما تعیین شده او فرق داره با ازی. من این ریتم ندارم، ما از اون خاطر دیپ چاندی را استفاده میکنم دوستای عزیز. دیپ چاندی اصلا 4 قسمت داره. قسمت اولش یا بار اولش 3 تا متره داره، بار دومش 4 تا، باز امو بار سوم 3 تا، باز 4 تا. یعنی ما میتونیم که مثل امی مغولی یعنی 7 متره‌ای ما میتونیم این استفاده کنیم، برای که 3 متره و 4 متره که پلو در پلو بارای از اینا هستن، اینا پلو در پلو قرار دارن و ما اینا رو میتونیم نیست یک بار استفاده کنیم، یعنی اونقدر تفاوت نداره. اما عین چیزی که باید باشه یا آهنگ نیست، اما چیزی که من در اختیار دارم دمو تمرینش میکنم. میریم دوستای عزیز یک جایی تال دیپ چاندی در تمپوی 50 تمرین میکنیم. پدی بڑکے او بگاڑی واڑی زینا
Shinwari Lawangina, Shinwari Lawangina, pati badake o bagadi vadi zina, Shinwari Lawangina, Shinwari Lawangina. Jana zemazde jananiyom Shinwari Lawangina, Shinwari Lawangina. Jana zemazde jananiyom Shinwari Lawangina, Shinwari Lawangina. Kappa बाजार में खरसवी वो सारा ज़मा शिनवारी लावांगीना, शिनवारी लावांगीना. पदे बड़के ओ बगाड़ी वाड़ी जीना, शिनवारी लावांगीना, शिनवारी लावांगीना. مسافر سخت خواریدی شینواری لونگینه، شینواری لونگینه. مسافر سخت خواریدی شینواری لونگینه، شینواری لونگینه. باران پهاړی سوپسای نور کاوینا، شینواری لوانگینا، شینواری لوانگینا. باران پهاړی سوپسای نور کاوینا، شینواری لوانگینا، شینواری لوانگینا. पते बाड़के ओ बगाड़ी वाड़ी जीना, शिनवारी लवंगीना, शिनवारी लवंगीना. पते बाड़के ओ बगाड़ी वाड़ी जीना, शिनवारी लवंगीना, शिनवारी लवंगीना. دوستای عزیز، این بود موضوع ویدیو امروز ما. امیدوار هستم که من تانسته باشم به صورت درستش در خدمت قرار گرفته باشم. از شما بسیار خواهش میکنم که اگر ویدیو خوشتان آمده لایک، شیر، سابسکرایب و کامنت فراموشتان نشه. دوستای عزیز، شما را تا ویدیوی دیگه به خدا میسپارم. بدرود.